نمایندگان محترم، حضار گرامی، دوستان عزیز، شرایط در ایران بسیار متحول است. اونچه که مهمه دلم میخواد ابتدا بهش اشاره کنم اینه که قیام یک نقطه عطف برای مردم ایران، برای رژیم ملاها، برای مقاومت ایران و برای کل منطقه است. یعنی اینکه دیگر وضعیت به قبل از این قیام بر نمیگردد به هیچ عنوان. اونچه که در 7 دی در ایران اتفاق افتاد فراتر از تظاهرات اعتراضی و یک شورش گسترده توسط مردم علیه مشکلات اقتصادی، یک جنبش سراسری علیه تمامیت رژیم استبداد مذهبی بود. خامنه‌ای ولی فقیه این رژیم رسما چند روز بعد از شروع قیام ها گفت که مجاهدین این اعتراضات رو سازماندهی کردن، برای اون فراخوان دادن و از قبل اون رو طراحی کرده بودن. و باز در همون روزهای اول قیام بود که همه دنیا دیدن که روحانی تلفن زد مستقیم به رئیس جمهور فرانسه و گفت که مجاهدین پشت این اتفاقات در داخل ایران هستند و خواستار محدود کردن فعالیت‌های مجاهدین شد. و باز معاون سرکرده سپاه گفته بود که سرحلقه تمام این اغتشاشات همه جا مجاهدین بودند. بسیاری از مقامات رژیم هم یکی یکی وارد صحنه شدند و در همین اعداد اعتراف‌های دقیقی داشتند. میدونید که تا به الان بیش از 50 نفر به شهادت رسیدن. این اون چیزیه که اطلاعاتش الان موجوده. هنوز ما از همه اطلاعات خبر نداریم که دست کم 12 نفر اونها زیر شکنجه به شهادت رسیدند، ولی رژیم اعلام کرد که اونها خودکشی کردند و این یکی از دجالگری‌های جدید این رژیمه و بیش از 8000 نفر دستگیر شدند. چند روز قبل یکی از نماینده‌های مجلس رژیم به نقل از رئیس زندان‌ها ثبت دستگیری 4972 نفر رو رسما تایید کرد. شما میتونین حدس بزنین وقتی که چنین رقمی رو مقامات خود رژیم تایید میکنن، معنیش اینه که رقم واقعی بسیار بسیار بیشتر از اینها هست، یعنی حتی بیش از 8000. دوستان عزیز، رژیم ایران در موقعیت بسیار بسیار ضعیفی قرار داره. حتی در درون سپاه پاسداران و شبه نظامیان بسیج، یعنی نیروی وفادار به این نظام، واقعیت اینه که رژیم پایگاهش مثل سابق نیست. اینها تازه نیرویی هستن که رژیم برای بقاش به اونا بسیار احتیاج داره. در همین نیروها نشانه‌هایی از نگرانی، ترس و وحشت وجود داره. در جریان قیام عده‌ای از افرادی که عضو بسیج بودن اومدن رسما به صف قیام کنندگان پیوستن و کارت‌های شناسایی خودشون رو به آتش کشیدن و به نمایش گذاشتن که این خودش از نشانه‌های بارز ایجاد ضعف و ترس در نیروهای وفادار به این نظامه. حتی باید گفت که الان این رژیم توان اعزام برای کشورهای مثل سوریه مثل سابق نداره. به همین دلیل سپاه برای اعزام به کشورهای مثل سوریه میاد از شبه نظامیان دیگش استفاده میکنه تا بتونه جای خالی اونها رو پر کنه. یعنی اساساً متکی به نیروهای مزدور غیر ایرانی الان برای جنگ افروزی و ادامه دخالت‌هاش در منطقه. در یک کلام عواملی که منجر به این قیام شد همچنان به قوت خودش باقیه و
تشدید هم میشه. دیوار ترس ترک برداشته، هیچ چیز حتی دستگیری، کشتار و شکنجه نمیتونه مانع پیشروی قیام و سرنگونی رژیم بشه و رژیم آخوندی محکوم به سرنگونی توسط مردم و مقاومت ایران است و مقاومت ایران تضمین یک ایران آزاد و تضمین ثبات و آرامش در منطقه و صلح و امنیت در کل دنیاست. من به اعتراف سران رژیم بعد از این قیام اشاره کردم، اعتراف اونها به نقش مجاهدین در ایجاد و پیشبرد این قیام ها. اما باید بگم که نقش این مقاومت بسیار بسیار عمیق‌تر از اون چیزیه که مقامات رژیم بهش اشاره کردن. خودتون بهتر میدونین دشمن به این سادگی حاضر نیست چنین اعترافایی بکنه، الا جایی که بسیار بسیار تحت فشاره و مجبور میشه. واقعیت اینه که در ایران یک آلترناتیو دموکراتیک وجود داره با پایگاه مردمی و با توانمندی ایجاد تغییر و همچنین داشتن طرح‌ها و برنامه‌های مشخص برای ایران آینده. و به همین دلیل رژیم از این مقاومت بسیار بسیار وحشت داره و میترسه. باید گفت که ترس از جبهه مردم رخت بربسته و به اردوی دشمن یعنی رژیم دیکتاتوری مذهبی وارد شده. رژیم و لابی‌های اون تلاش میکنن که مردم و جامعه بین‌المللی رو از تکرار سناریویی مشابه سناریوی سوریه و به راه افتادن جنگ داخلی بترسانند تا به این وسیله به بقای این رژیم کمک کنند و این بحث رو همه جا دامن میزنند. ولی واقعیت اینه که وجود آلترناتیو شورای ملی مقاومت به عنوان یک آلترناتیو قدرتمند و ریشه دار تضمین کننده یک ایران متحد و یک پارچه در هر شرایطی به خصوص بعد از سرنگونی هست. رژیم آخوندی و لابی‌هاش با دجالگری این حقیقت رو پنهان می‌کنند که عامل اصلی بحران و کشتار در سوریه و سایر کشورهای منطقه دیکتاتوری مذهبی حاکم بر ایرانه و با بالا گرفتن قیام‌ها در ایران و نزدیک شدن سرنگونی آخوندها نه تنها ایران مثل سوریه نمیشه، بلکه بحران سوریه، عراق، یمن، لبنان و سایر کشورهای منطقه اتفاقاً با پیشرفت این قیام‌ها و با سرنگونی رژیم دیکتاتوری مذهبی جواب پیدا خواهد کرد. بحرانی که الان بی جواب و لاینحله و ما به ازای اونچه که الان در منطقه وجود داره بعد از سرنگونی باید گفت که صلح، آرامش و دموکراسی به منطقه باز می‌گردد. و بالاخره سوال جدی این است که در این شرایط متحول سیاست درست اروپا چیست؟ من روز 24 ژانویه در شورای اروپا در استراسبورگ بودم. شورای اروپا و اتحادیه اروپا و کشورهای عضو رو فراخواندم به اتخاذ تدابیر مؤثر و همچنین تصمیمات لازم الاجرا به منظور وادار کردن فاشیسم دینی حاکم بر ایران به آزادی هرچه سریعتر زندانیان قیام، به وادار کردن رژیم آخوندی برای به رسمیت شناختن آزادی بیان و اجتماعات مردم ایران و پایان دادن به سرکوب زنان و لغو حجاب اجباری آنها. آری ما خواستار این هستیم که کشورهای اروپایی هر گونه رابطه با این رژیم رو منوط کنن به لغو سرکوب، شکنجه، اعدام و زندان.
همچنین خواستار این هستیم که مراودات اقتصادی با رژیم رو متوقف کنند و اون رو منوط کنند، همچنان که گفتم، به توقف این همه سرکوب و آزار و شکنجه، زیرا که تنها کسانی که از این شرایط یا از این معاملات سود میبرند سپاه پاسداران و ولی فقیه، که سود اون رو هم صرف جنگ افروزی در منطقه و به خاک و خون کشیدن همه مردم منطقه میکنه و تا به حال این کارو کرده و همچنین صرف بی‌ثبات سازی کل منطقه و لاجرم وقتی که منطقه بی‌ثباته کشورهای اروپایی هم در امان نیستند و شما دیدین که در این سالیان در واقع صدور تروریسم و بنیادگرایی رژیم فقط به منطقه متوقف نشده بلکه به کل کشورهای اروپایی هم در واقع انتشار پیدا کرده و الان اروپا هم با این معضل مواجه است. بنابراین من فکر میکنم که 39 سال خونریزی و جنایت، تبعیض و سرکوب علیه زنان و علیه همه اقشار جامعه ایران و خفقان و سانسور کافی است. اروپا باید به سکوت و بی‌عملی خود پایان دهد و صف خود را از رژیم آخوندها جدا کند. این رژیم آینده‌ای ندارد و مماشات با این رژیم بهای رسیدن به آزادی رو برای مردم و مقاومت ایران سنگین‌تر می‌کنه، کما اینکه جنگ و بحران در منطقه رو طولانی‌تر. البته یک واقعیتی وجود داره و اون اینکه این رژیم نمی‌تواند مانع سرنگونی این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران بشود و همونطوری که حمایت همه جانبه کشورهای غربی به ویژه آمریکا در زمان دیکتاتوری شاه، اونم تا آخرین ماه‌های حکومت شاه نتوانست مانع سرنگونی رژیم شاه بشه. بنابراین باید از اون درس گرفت و اون تجربه تلخ رو دوباره تکرار نکرد و من فکر میکنم این اون چیزیه که شما نمایندگان محترم میتوانید از دولت‌های خود بخواهید در این شرایط حساس، در کنار مردم و مقاومت ایران، در کنار قیام آفرینان و در کنار مردم محروم و زجر کشیده ایران قرار بگیرن و نه در کنار رژیم آخوندی، بلکه در مقابل اون، زیرا این نه تنها نیاز مردم ایران بلکه نیاز مردم منطقه و نیاز صلح و امنیت در کل دنیاست. با تشکر از همه شما، خیلی خوشحال میشم که الان شما رو بشنوم. متشکرم.